سلام دوستای عزیز، خوش اومدید به یکی دیگه از ویدیوهای ما. امیدوارم که هر جا هستید حال دلتون خوب باشه. روز خوبی رو هم تا الان سپری کرده باشید. امروز یه روز خیلی خوب آفتابی داریم. نزدیک ظهر شده، باید نهار درست بکنیم طبق معمول همیشه. ستایش دیروز به من گفتش که مامان برام غذا، اسم غذا رو هم یادش رفته بود که چیه. انقدر فکر کرد و تیکه تیکه کلماتو گفت تا فهمیدم منظورش چه غذاییه. میگه یه غذای پاستای آلفردو درست بکن. حقیقتش من تا حالا درست نکردم. گشتم تو اینترنت موادی که حالا لازمه براشو پیدا کردم. یه سری چیزاشو نداشتیم تو خونه، به داریش گفتم رفته الان فروشگاه بخره بیاره، برای نهار میخوام درست بکنم. امروز اولین روز مدرسه بچه‌ها هم بوده. ستایش چون دوره راهنمایی هستش، امروز روز اولشون هم بود، رفته. تقریبا فکر کنم نزدیک 2 ساعت، دوربر ساعت 9:30 بود اومد خونه، نزدیک 2 ساعت شد دیگه تو مدرسه بودن. ولی از فردا هی تایمشون بیشتر میشه. فردا مثل که ساعت 11 میاد. حالا تا بعدش کتاباشونو بدن، برنامه‌شونو بدن، تایم بیشتری باید تو مدرسه بمونن. الانم اومده چون دیشب اصلا خب نخوابیده از استرس روز اول مدرسه. الانم یه خسته است، رفته تو اتاق داره استراحت میکنه. حالا تو من نهار حاضر بکنم، گفتم دیگه صبر کنی بابا وسیله رو بیاره تا من بتونم غذا رو آماده بکنم. خب اینم از نهار امروزم که قراره درست بکنیم. حالا تمام مراحلش رو با هم دیگه میریم انجام میدیم، بهتون نشون میدم. من از توی اینترنت دستورش رو پیدا کردم که چه چیزایی هم لازم داره. اون حالا برای نهار درست میکنیم با هم دیگه، ببینیم چه جوری میشه. تست هم میکنیم ببینیم طعمش خوب میشه یا نه. این از ستایش خانم. بهارم که هنوز مدرسه است، بهار دیر میاد چون بالاخره اون دوره‌های بالاتری هستش و اینکه تایم بیشتری باید تو مدرسه بمونم. الانم گفتم تا داریش بیاد، اصلا کلی کار داشتم، البته کارامو همه رو انجام دادم. حقیقت می‌خواستم ویدیو بگیرم، بعد یه خورده دیدم شرایط جوری نیست که بتونم ویدیو بگیرم، چون همه رو می‌خواستم تون انجام بدم که تا ظهر نشده بتونم غذا رو درست کنم، حالا به کارهای دیگه‌مون برسیم. دیگه نشد ویدیو بگیریم. کل خونه رو تمیزکاری کردم. حالا اینم دلیلش میگم چرا که امروز همه رو باید با هم انجام میدادم. لباس شسته بودم، جمع کردم همه اونا رو، اتاق بچه‌ها رو براشون جمع جور کردم، یه مقدار یه خلاصه هر تمیزکاری که برای خونه لازمه انجام دادم تا اونجا که تونستم، چون فردا باید برم بیمارستان، وقت عملمه. البته صبح میرم تا غروب برمیگردم. باید امروز میرفتم، یه روز جلوتر باید میرفتم بستری میشدم که حالا تحت نظرشون باشم، آزمایش خونه اینا بگیرن. ولی چماشه که رفته بودم برای کنترل دیگه، بهشون گفتم آقا من یه روز جلوتر نیام، اگه میشه هر کاری لازمه، هر آزمایشی هر چی هست الان انجام بدید، من همون روز عمل بیام. که دیگه خلاصه همونا رو انجام دادیم و ان شاء الله فردا صبح زود بعد برم بیمارستان کارهای عملمو انجام بدم و به امید خدا برگردیم بیایم خونه. حالا سعی میکنم از بیمارستان رفتنم و حالا بعد عملم و اینا رو یه سری رو خودم ویدیو بگیرم، یه سری هم بسپارم به داریوش بگم که اون ویدیو بگیره. حتما تو ویدیوهای بعدی میبینید ولاگشو. الانم تا داریوش بیاد یه مقدار وقت کوچولو داشتم یه لاک بزنم به ناخونا. این رنگی لاکه، نمیدونم چه رنگی حساب میشه. ببینید این درشه. حالا من ناخنامو لاک بزنم زود خوش بشه تا داریوش بیاد که بریم غذامون رو با هم دیگه آماده بکنیم. یعنی اینجوری من رنگ زدم فعلا. حالا این البته خوش بشه یه دست دیگه روش میزنم. زیاد ناخنام بلند بشه هم در حین اینکه دارم کار انجام میدم اذیت میشم، همین که احساس کنم مثلا انگار یه چیز اضافه است روی دست من، باید حتما از دستم کنده بشه اینا. خب این یه دستمو زدم تا این خوش بشه، اون یکی دستم بزنم و بقیه‌اش انجام بدم. دیگه منتظر میمونم تا داریوش بیاد و با هم دیگه غذا رو آماده کنیم. داریوش خرید کرد اومد خونه، بعد یه بسته بزرگ، چی بود اسم اینا؟ باله. یه بسته هم سینه گرفته. رون داریم. رون چون کمتر ما مصرفمون بیشتر سینه استفاده میکنه. اینا رو البته گرفته برای ویدیو میخواد. شیرمو برای غذا لازم داریم. پاستان باید این شکلی باشه. ظاهرا من چند تا ویدیو دیدم همه میگن این مدلی باشه بهتره، یعنی مثلا اصلش با این نوع ماکارونیه این شکلی، حالا با شکلهای دیگه هم مثل که بعضیا درست کرده بودن. پنیرم که پنیر پارمزانه. قارچ هم داریم. خامه هم که باید خودم یکم درست بکنم. خب اول برم یه مقدار از این سینه مرغ رو بکنم 2 تا تیکش بس باشه، اینو بشورم خردش بکنم تیکای کوچیک کوچیک اینقدری، بعد اونا رو سرخ بکنم و بریم مراحل بعدی رو با هم دیگه انجام بدیم. آب ماکارونیمون جوش اومد، ماکارونی ریختم توش. ما یه بسته 1 کیلویی داشتیم، تقریبا نصفش رو من ریختم. واقعا اینجا یکم گذاشتم گرم بشه. سینه مرغمونم اینجا برش کوچیک کوچیک زدم. حالا بریزیم اینا رو سرخ بکنیم. میتونید با کرم سرخ بکنید اینا رو.
من روغن ریختم. بعد اینکه مرغامون رو سرخ کردیم، قارچای خرد شده‌مون هم سرخ می‌کنیم. بعضیا من دیدم پیاز حالا مثلا رنده کردن با سیرم میریزن، بعضیا اصلا نریختن. حالا من گفتم سیر چون عطر و بوی خوبی داره، یکی دو تا حبه سیرم رنده ریز بکنم، بعدا سرخ بکنم قاطیشون بکنم. تا این سرخ بشه قارچا رو من خوردشون بکنم. سینه ما رو سرخ کردیم در بردیم. قارچ با اون یکم سیر نگاه کنه این گوشا. اینم یه تپ بدم. یکم از این لیمو ترشمون تازه است میریزیم روش که حالا رنگ قارچ میدن یا تغییر نکنه سیاه بشه. ماکارونیمون هم اینجا که داره میجوشه دیگه تقریبا آماده است، باید آبکشش کنم. اون آبکش بکنم، اینم الواقش رو سرخ بکنم، دیگه بریم سراغ بقیه کارم. قارچمون هم سرخ کردم گذاشتم کنار. یه ظرف بزرگتر آوردم چون مایتابی که داشتیم کوچیک بود، اگه تو هم می‌خواستم درست کنم. یه مقدار کم کره میندازیم، این دفعه دیگه روغن نمیریزم. کره که آب شد به اندازه 2 تا قاشق هم آرد میریزیم. 2 تا قاشق، 2 تا لیوان شیر لازم داریم. یه دونه رو الان میریزیم با این آرد و کره حل بشه هم میزنیم. یکی یکی مواد رو بهش اضافه میکنیم. مرغ اول من میریزم، بعد اون قارچ و سیری که سرخ کردم رو بهش اضافه میکنم. به اندازه 2-3 تا قاشق هم خامه صبور بهش اضافه میکنیم. ماکارونی رو آوردیم بهش اضافه کردیم. من زمانی که داشتم ویدیو رو ضبط میکردم حافظه دوربین پر شده بود، این یه تیکه رو ضبط نکردم متاسفانه. کاملا همه رو قاطی کردیم، خامه هم اضافه کردیم بهش. الان وقت پنیرمونه. زمانی که گفتم دوربین قطع شده بود من ماکارونی ریختم، قبلش توی این سسمون من ادویه‌هاش هم زدم. یه مقدار نمک و فلفل سیاه با آویشن داخلش ریختم. دیگه اینا رو دوربین ضبط نکرد، الان یادم افتاد گفتم بهتون بگم. کاملا همه رو قاطی کردیم، درش رو میذاریم تقریبا یه 20 دقیقه تا نیم ساعت اینا با هم دیگه بپزه. ظاهر غذامونه. دیگه هم بزنم از جلو گفتم نشونتون بدم به این صورته. حالا امیدوارم که تمام مراحل درست رفته باشم. درش رو بذاریم یه 20 دقیقه تا نیم ساعت این بپزه، بعد دیگه آماده است. غذامون اینجا آماده است. یه ظرف کشیدم، یه مقدار پنیرم ریختیم روش، بردیم اونور. حالا دارش تست بکنه طعمش رو بگی به اون چجوریه. سینه مرغا رو که شستم آبش رفته، باید اینجا بسته بندی کنم، ولی این بال مرغا موندش دیگه وقت نشد و اینکه خیلی هم خسته شدم. ببین کلی ظرف به خاطر یه غذا کثیف شد. اینا رو شستم جمع کردم. حالا اینو یا بعدا خودم دوباره میام میشورم یا میذارم اونجا، حالا داریش بیاد بشوره بذاره کنار. ظاهر غذامون اینجا کشیدیم. یه مقدار از این پنیرم ریختیم روش. پنیرش یه خورده توش اینجوری حالت تیکه تیکه هم داشت، هم خرد بود هم اینجوری تیکه بود دیگه. حالا من ریختم گفتم این گرمه دیگه، اگه چیز باشه رنده می‌کردی. آخه اینا دیگه اینقدر ریز تیکه‌های اینجوری نمیدونم این نمیشد رنده بکنه. من اشتباه خریدم فکر کنم. نه پنیرش درست بود. چقدر تو نه پنیر درسته ولی مدلشو یه مدل از رنده می‌کنی، یه مدل رنده شده است، یه مدل تیکه‌ایه. آره بعد رنده شده رو میگرفتیم. حالا اسمش چیه؟ این غذا عالیه. پاستای آلفردو. چی آخه اسم عجب عجب. البته همون کسی که این غذا رو اختراع کرده اسم خودشون مثل که گذاشتن روی این غذا. حالا باز اطلاعی دقیقی نداره. یه ذره منم تست کنم ببینم چه جوریه. طعمش خوبه بعد نیم. خوشمزه است. ولی غذایی نیست که زیاد مورد سلیقه من باشه. به خاطر پنیر است. من میدونم دیگه. نمیدونم شاید یه مقدار سسش هم کم شد. نه مال پنیره. این تو مزه این پنیر رو دوست نداری. آره. به خاطر اونه. اونجا داشتم میخوام گفتم. چون میدونم دیگه ذائقت چجوریه. این پنیره رو دوست نداری. والا تو خوشت اومده غذای؟ من همه چی عالیه. خامو تو خوشت اومده بس دیگه. حالا ستی هم بلند شه بخوره ازش ببینیم خوشش میاد این غذا یا نه. اون پیشنهاد داد این غذا رو ما درست بکنیم. چون همه دوستان خالی. دوستان غذایی که درست کردیم و بچه‌هام اومدن تست کردن. ستایش خودش خیلی خوشش اومد. بهارم 50-50 بود. گفت بد نیست، خیلی هم خوب نیست که بگم واو مثلا خیلی عالی شده.
گفت متوسطه. تقریبا 2 ساعت پیش یه مقدارم من قرمه سبزی بار گذاشتم. بهتون گفتم که فردا قرار برم بیمارستان، خونه نیستم برای ظهر نهار دیگه. حالا گفتم شاید داداشم کار داشته باشه، وقت نکنه حالا یه غذایی درست بکنه که بچه‌هام زیاد باب میلشون باشه. دیروز صبحم یه مقدار نخود گذاشتم خیس خورده برای فلافل. گفتم موادشو آماده بکنم، حالا فردا که نیستم بعدش هم برگردم حالا ببینم کی حالا فرصتش هست، موقعیتش هست که بتونم این غذا رو آماده بکنم، چون سرخ کردنی بالاخره زیاد سر پا وایسیم. موادش آماده باشه، هر وقت خواستیم حالا در میاریم درست میکنیم. نخوده که خیس کردیم آب کشی کردم، گذاشتم آبش رفته. 2 تا پیاز متوسط، یه دونه فلفل سبز با یه حبه کوچیک سیر. اینا رو من میخوام بریزم توی فلافلم. حالا ادویه فلافلم که جداگونه دارم ولی اونو الان نمیزنم، هر وقت خواستم سرخ کنم فلافلمونو ادویه رو همون موقع میزنم. حالا بریم ما اینا رو با هم چرخش کنیم. 2 بارم من چرخ میکنم که کاملا این نخودامون ریز بشن. موادمون رو من 2 بار چرخ کردم، ببینید به این صورت کاملا اون دونه های نخودمون ریز ریز بشه. چرخ گوشتم ببرم بشورم ظرفو دیگه نمونه اینا خوش بشن. دیگه قرمه سبزیمون هم یه نگاه کنیم. اینم از قرمه سبزیمون همینجور با حرارت کم داره برای خودش میپزه. جای همه دوستان خالی. حالا برنجش دیگه میمونه که فردا دارش درست کنه. هم آب بگیرم روشون خیس بخورم. با اینکه حالا تازه است ولی خب سریع خوش میشن. ظرفا رو همه رو شستم، مرتب گذاشتم اونجا آبشون بره. وسیله‌های چرخ گوشت رو خوش کنم، اگه آب اضافه داشت بذارم سر جاشون، بقیه ظرفا هم که بره سر جاش. ظرفشویی هم که کاملا تمیز و مرتب. خورشتمونم که اینجا در حال جوشیدنه. حالا آخر سال لیمو گذاشتم اونجا که توش لیمو هم بندازم. با هم بریم نمای بیرون هم ببینیم، تو شهر ببینیم چه خبره. خلوت شده چون دیگه دیروز روز آخر شهر بازی بود. تقریبا نگاه کنید خیابون خلوته. همیشه این موقع که میشد تو این چند روزه انقدر اینجا آدم میومد رد میشد که خدا میدونه. همه میرفتن سمت شهر بازی. دیگه فردا فکر کنم شروع میکنم به جمع کردن وسیله ها، چون باید خیابون باز بشه. آسمونم که صافه برای خودش. یه چیزی که در موردش میخواستم صحبت بکنم و ازتون سوال بپرسم در مورد این گلدونیه که قبلا تو ویدیوها دیدید من خریدم. این از هلند خریدم و بردمش. هنوز براش هیچ گلی پیدا نکردم بذارم داخلش. این دهنش خیلی کوچیکه، هیچ گلدون پلاستیکی حالا یا شیشه‌ای چیزی نمیشه داخلش بذاریم که گل طبیعی استفاده بکنیم. چون دارش گفتش که بیا اصلا این پتوسایی که داریم چند تا شاخه قلمه بزن بذار داخل این، بعد نمیشه یه گلدون دیگه داخلش بذارم که آبو بریزم توش بعد حالا گل پتوسا رو بذاریم داخلش. نمیدونم تو خود اینم بریزم گلدونمو از تو خراب نمیشه، یه وقت حیفه. به خاطر همون دیگه گفتم فعلا پتوس رو داخلش نمیذارم. گفتم گل مصنوعی براش بگیرم. این چند تا هم توی فروشگاه مختلف گشتم، گلی که حالا مثلا گل که نه، برگ منظورمه، برگ خالی. حالا اون برگی رو که مدلشو خوشم بیاد بخوام برای داخل این گلدون بگیرم چیزی پیدا نکردم، خوشم نیامد. چند روزشو به فکرم افتاد از اون ریسه برگایی که بهار توتاش آویزون کرده، نمیدونم 2 تا یا 3 تا اون شاخش اون هر کدوم جدا جدا دیگه اضافه است تو انباری پایین گذاشتیم. مثلا برم اونا رو بیارم، اونا رو هر کدوم مثلا 3 تا تیکه بکنم چون خیلی بلندن، نمیدونم 1 متر 2 متره قد هر کدومشون. گفتم بیارم اونا رو هر کدوم چند تا بکنم بعد بذارم داخل این ببینم چه جوری میشه. دیگه حالا نخوام برم گلم بخرم، همونی که داریمو بذارم ببینم خوب میشه یا نه. امروز که دیگه وقت نمیکنم، دارشم خونه نیست رفته پیاده روی، ببینم اگه بشه توی 3-4 روز آینده، فردا هم که نیستم، برم اونا رو بیارم برش بزنم بذارم داخل این گلدونه ببینم قشنگ میشه یا نه. اگه قشنگ شد که میذارم داخلش بمونه و میذارم هم گوشه یخچال، برگا از همون گوشه یخچال به سمت پایین آویزون بشه. اگرم نه که حالا باز میچرخم ببینم چیز مناسبی براش پیدا میکنم یا نه. خب اینم از کاری بود که امروز من انجام دادم. ساعت تقریبا 7 بعد از ظهر. دیگه هوام دیگه داره رو به تاریکی میره، روزا داره کوتاه میشه، تابستون دیگه
تقریبا میشه گفت با آخراش داره میرسه، پاییز نزدیکه. تابستون خوبی بود برای ما، امیدوارم که برای بقیه هم تابستون خوبی بوده باشه و از این به بعدم روزای خوبی رو در پیش رو داشته باشید. هر پیشنهاد نظری هم داشتید واسم تو کامنت ها بنویسید. در مورد غذایی که ظهر درست کردم هر اشکال ایرادی داشت واسم حتما بنویسید. پیشنهاداتتون استفاده میکنم توی دفعات بعدی بر پخت غذا. خب دوستان امیدوارم که لذت برده باشید. تا یک ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.